به نام خدا سلام و وقت بخیر. شکلگیری موانع بر راه تعاملات غیر مستقیم امارت اسلامی با قدرت‌های منطقه، پیامد حمله روز دوشنبه بر سفارت روسیه چه خواهد بود؟ در تازه ترین مورد، سفارت روسیه در کابل خدمات کنسولی خود را متوقف کرده است. داعش مسئولیت این حمله را بر عهده گرفته است. امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه امارت اسلامی با سرگی لاوروف وزیر خارجه روسیه گفتگوی تلفنی داشته است. در این گفتگو آقای متقی گفته است که چون این رویدادهای نباید بر روابط دو کشور تأثیر منفی بگذارد، اما باید بررسی کرد که رویدادهای اینچنینی چه پیامد به دنبال دارد. با توجه به این وضعیت، آیا میتوان گفت که امارت اسلامی توان تأمین امنیت اماکن دیپلماتیک را ندارد؟ روسیه این حمله را کار سازمان‌های کلان بین المللی می‌داند و وقت داعش این حمله را مسئولیت می‌گیرد، چه پیام را برای منطقه مخابره می‌کند؟ این در حالی است که در یک سال گذشته و بعد از حاکمیت دوباره امارت اسلامی بر افغانستان، قدرت‌های منطقه‌ای تعامل غیر مستقیم یا غیر رسمی خود را با امارت اسلامی داشتند، اما بحث بر رسمیت شناختن امارت اسلامی در منطقه و در سطح جهانی تا اکنون پیشرفت نداشته است. حالا سوال این است که کیها حتی تعامل غیر رسمی امارت اسلامی با جهان را نمیخواهند و در نهایت این حمله چه پیام را به منطقه مخابره میکند؟ روی این موارد در این برنامه آخر خط بیشتر بحث میکنم. مهمانان من در این برنامه آقای مولوی شاه محمد، آگاه مسائل سیاسی، آقای میرویس آشفته، مسئول دفتر مطبوعاتی حرکت ملی خط سوم که از طریق اسکایپ با ما وصل هستند، و همچنان آقای عبدالرحمن الهی، استاد دانشگاه که اینجا در استودیو حضور دارند. مهمانان شما را خوش آمدید میگم. آقای آشفته، اساساً پیامد حمله روز دوشنبه بر سفارت روسیه چی میتونه باشه؟ عرض سلام و ادب دارم خدمت شما، مهمانان بسیار محترم برنامه و بیننده های روزگار دیدم. عرض شود که وقت همچو رویدادهای بسیار دلخراش صورت میگیره، این امنیت روانی مردم یک بار دیگر خراب میکنه و مخاطره میندازه و اونمو اطمینان نسبیه که مردم فکر میکردن با آمدن طالب ها خوب بهتر میشه بحث امنیت کشور، متاسفانه معلوم میشه که طالب ها نمیتونن این کار را بکنن. گروه حاکمیت سرپرست توانایی اداری زور نداره و در لابلای نشرات مطبوعاتی هم میگه که ما حریف قوی در میدان نداریم در مبارزه عملی با خود و حتی حضور داعش هم چی بسا که رد کردن. حال معلوم میشه که نه، داعش حضور داره و این کار میکنن، و اگر اینا تاکید بکنن که نه داعش نیست، پس اونمو اتهامی که یکی از حلقات میبندن که میگه پس خودتان هستین. اینجا اینها مردم از لحاظ تحلیل های سیاسی با سوالات حل ناشده مواجه میسازن. مسلما نداشتن امکانات تأمین امنیت مردم و همچنان خصوصا در رابطه با مراجع دیپلماتیک، هرچند مراجع دیپلماتیک در سطح تأمین روابط شفاف دیپلماتیک با اینها وجود نداره، اما استخبارات کشورهای مختلف در افغانستان فعال است و اونها نماینده‌های خود دارن، من جمله روسیه هم داشت که قرار خودشان نشد میکنن. دو دیپلماتشان هم در این حادثه کشته شدن. این موارد یقینا اطمینان مردم کم میکنه و برای آینده نگری در رابطه با طالبا کل سوال برانگیز است و دیدگاه منفی را تقویت میکنه. ممنونتان. آقای الهی، داعش در افغانستان، امارت اسلامی همونطور که آقای آشفته اشاره کردن، شکست خورده، ولی این حمله ها صورت میگیره. امارت اسلامی بارها گفته که داعش در افغانستان توان جنگیدن نداره. چه سوال در ذهنتان خطور میکنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما، همچنان جناب مولوی صاحب، آقای آشفته و همینطور همه بینندگان. ببینید، خیلی یک موضوع خوبه را آقای آشفته اشاره کرد. وقتی که اگر
ادعا برای ازی هست که در شرایط کنونی همه گروه های تروریستی، همه گروه های مخرب و تخریبگری که اوضاع امنیتی را در افغانستان تخریب میکرد و اوضاع امنیتی افغانستان را به بنبست میکشان، امروز دیگه وجود نداره و نظامی به نام امارت اسلامی حاکم بر این جغرافیا و سرزمین هست و هیچ کسی دیگه توان بر هم زدن امنیت مردم افغانستان نداره. وقتی چنین حملات اتفاق میفته، دقیقاً سوالی که ایجاد میشه این است، کی هست که چنین میکنه؟ اگر داعش نیست، اگر گروه های دیگه نیست، خیلی چه کسی است که مسجد انفجار میده؟ خیلی چه کسی است که تکیه خانه را انفجار میده؟ خیلی چه کسی هست که نزدیک سفارت و قنسولگری کشورهای دیگه میاید خودش هم انفجار میسازه یا بمبگذاری میکنه؟ خب حتمی کسی هست. وقتی در عقبی از اینها دستی وجود داره، پس نشان دهنده از این هست که حتمی حرکت گروهی یا جریاناتی وجود داره که امنیت مردم افغانستان را بر هم بزنه. در قسمت داعش دقیقا کاملا آنچه را امارت اسلامی ادعا می کند که داعش در افغانستان کاملا نابود شده، ولی ما شاهد حملاتی هستیم که سایت اعماق یا سایت منصوب به داعش مسئولیتی از او را می گیره. خب در چنین وضع شرایطی اوضاع واقعی افغانستان باور ما بر این هست که مبین از این هست که حتمی جریانات و یا هم گروه های وجود دارد که برای زدودن امنیت و برای تهدید و به بنبست کشیدن امنیت در شرایط کنونی برای افغانستان حضور داره و وجود داره و آنچه را دستگاه حاکم ادعا میکنه چشم پوشی از واقعیتی هست که همه مردم او را دارن با چشم پوشان لمس میکنن. آقای الهی، آقای محمد، واقعا داعش شکست خورده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله. بارتباط بميوعي الشريفة يك حكومة إسلامي یا حکومت همگیر او است که دو اصل را در بین مردم بتانه زنده کنه. یکی تأمین امنیت شوه و دوم معیشت مردم برابر باشه. خب عالیه دایره که دنیا سر ما میکنه. شما سوالتان اگرچه مشخص است که داعش شکست خورده است، ما در دو بود خبر گپ میزنیم. یکی که آیا داعش آدرس داره، منطقه مشخص داره، یا کسی دیگه مخالف نظام فعلی امارت اسلامی آدرس مشخص داره، که رو با جرأت تام میگیم این پوشیده نیست که حریفی که خود را نشان بده از آدرس آشکارا گپ بزنه نیست. اگر داعش است و یا هر کس است که امی توانمندی را در 40 سال هیچ حکومت نداشت که از صحنه حریف خود را برداره، نه روس ها تانستن که او دشمن و مخالف علنی و برالای خود را از صحنه دور بکنن و نه امریکای تانستن. چرا مجاهدین را مراکزش معلوم بود، جایش معلوم بود. یکی دشمن مرئی و نامحسوس است که آدرس مشخص نداره، که از این ناحیه ما تنها حکومت امارت اسلامی را نمیتونیم زیر اعتراض بگیریم، که حتی دنیا شما ده ها واقعی را در فرانسه و در آلمان و در امریکا دیدین که با این تو واقعی جنایی پیش شدن که بعد دهها و صدها کشته به جا مانده. این واقعات جنگ های چریکی یا سری و مخفی را بسیار حکومت های بزرگ هم نتانست کرده. ما از این ناحیه میگیم که داعش یا هر کسی که مخالف حکومت امارت اسلامی است، ای از آدرش مشخص نمیتانه کرده. من این قضیه دوم، اصلا ما نکته دیگه را فهمی خواهیم که سخنش به درازا نکشه. ابر قدرت های جهان دائم در افغانستان دو تجربه ناکام را تجربه کردن. یکی اشغال بوده که در وقتش انگلیس کرد و باز روس کرد و آل آمریکا، که الحمدلله ناکام ثابت شد، نتانستن که آرمان و اهداف خود را پورا کرده بتانن. فکشن دومی را که اونا کار میگیرن خلل امنیت. ما با صراحت میگم، با جرأت میگم که در بی امنیتی افغانستان ما
امی 48 جمع چند کشوری که بود امریکا متحدانه به تخریب کوشش میکنند. یعنی هیچ امکان نیست که دستی از اونا دونه باشه. بخوای امنیت نسبی که داریم از بین بریم. یکی به هر عنوان میکنه. یکی امروز شیعه را میکشه یا به سفارت روسیه حمله میکنه یا به هر کس میکنه. پشت پرده دستی از اوناست که با تاسف از حالت کار میگیرن و انشالله در مهار کردنش در تلاش هستیم. انشالله الله کنترلش کنیم. ممنون. آقای آشفته بیایم در بود کلانش وقتی حمله به سفارت روسیه صورت میگیره اینجا یک بحث مطرح است. روسا تعامل خوب داشتن با امارات اسلامی، هرچند رسمی نبود ولی غیر رسمی رابطه شکل گرفته بود. فکر میکنین که این حمله پیام باشه از آدرس رقبای روسیه برای روسیه که نزدیک نشه با حکومت فعلی؟ ما همچون تفکری ندارم. اینجا ما این بحث در ادبیات امروز بیشتر میگن فرافکنی، مسئولیت خود گرفتن و به دوش دیگران انداختن. اما که یک مثال ما شما داریم که برف بام خود در بام دیگران انداختن، این اوتور نیست. اینجا نشان میده عملا که حاکمیت سرپرست بدون میاد موجود متاسفانه کفایت لازم نداره، به خاطر ای که حتی بحث امنیت اونمو مراجع دیپلماتیک هم اما آقای محمد اشاره کردن آقای آشفته که ایچون این رویدادهای و واقعیت هم اگر شما ببینین در دنیا در کشورهای دیگه هم اتفاق میفته دیگه، تنها باید امارت اسلامی را مقصر ندانه کسی. دیگه فرق است از ورم تا فربهی. این مواردی که در یک کشورها که قوانین حاکم است و مردم امنیت عام و تام خود داره اتفاقات گاهی صورت میگیره، بله این شده میتونه، اما متفاوت است با این که در افغانستان ما در کل بحث نرمال امنیتی را نداریم. متاسفانه وقتی طالبان هم آمدن اول تضادهای درونی خودشان بعض شبکه حقانی و گروه طالبان و بعد کشمکش‌های درونیشان، باز از حد بیش اطاعت از آیس‌آی پاکستان داشتن. این موارد است که میگه آفتاب با دو انگشت پت نمیشن. اینها یک شیبه دیگه بدبختی را آوردن، یک اشغال علنی از جانب امریکا ناتو قطع شد، ولی یک اشغال مخفی از جانب پاکستان و حلقات دیگه که آمدن الزواهیری و کشته شدن از او در افغانستان، این نشان میده که اینمی حاکمیت موجود هیچ بحث منافع ملی مطرح متاسفانه پیش خود نداره، قابلیت حراستش هم نداره، امنیت هم گرفته نمیتونه. حالا معترف است که بله اینجا داعش هست، ولی خب این در فرانسه هم میشه و در کجا میشه و در کجا میشه. ما گفتی جناب مولوی صاحب نمیخوام رد بکنم، ولی این بیکفایتی و نالایقی و نابلدی با کار نشان میده، نه کدام چیز دیگر. چرا میخوایم توجیه بکنیم میره وقتی یک چیز انجام نمیشه و ما نتیجه منفیش میگیریم؟ چی بهتر است که بگویم که بله متاسفانه دو شده و ما برای علاج چی برنامه داریم؟ اگر برنامه دارن خوب، اگر نه که ندارن طبعا این روان مردم بسیار مخشوش میسازه و مشکلات مردم بالا میبره از این ناحیه. آقای الهی، اساسا روسیه خودش هم میگه که کار سازمان‌های کلان بین المللی است. وقتی کار سازمان‌های کلان بین المللی است، خب سازمان‌هایی است که عملا منافع روسیه را در منطقه تهدید میکنن. شما چی فکر میکنین؟ واقعا بندازیم بار تمام مسئولیت را به گردن امارت اسلامی یا نه؟ خب افغانستان بستر است که سازمان‌های بین المللی میخواین منطقه را تهدید کنن یا منطقه میخواه کشورهای دیگر. خب در این جای شک نیست که افغانستان میدان رقابتی بر قدرت‌های بین‌المللی بوده و هست. گروه‌های تروریستی که در افغانستان فعالیت داشته بدون شک دست پنهان قدرت‌های بین‌المللی برای تمویل و تجهیز برای رسیدن به منافع از اونها وجود داره و یک امر انکارناپذیر هست. ولی باور ما به این هست که عمال اینها در داخل افغانستان وجود داره. کسایی که این حملات را میای عملی می‌سازه در افغانستان وجود داره و ای که منافع زور مثلا به لحاظ رقابتی که میان روسیه و آمریکا و غرب اینها وجود داره، منافعش آمریکا یا میگیره، منافعش پاکستانیا میگیره، منافعش ایرانیا میگیره، سعودی میگیره، هند میگیره، خب این یک بحث جدای دیگه خودش داره که در عقبی ازی
اونها هست، ولی بحث ما این هست که وقتی در شرایط کنونی ادعا برای تامین امنیت در جغرافی های افغانستان توسط دستگاه حاکم و نظام حاکم صورت میگیره، سرکوب عمال گروه های تروریستی که عملا دست به این فعالیت های تروریست پرورانه و تروریست گرایانه در افغانستان میزنن، این بحث بسیار مهم و اساسی برای مردم افغانستان است، نه رقابت های کلان. چرا ما توانی از این نداریم که بیاییم از این حالت هم به شکل بسیار آسانش و در زمان بسیار کوتاهش بیرون شویم و ما بیاییم دست کشورها و قدرت‌های بین المللی را کوتاه بسازیم؟ ما در این حد نیستیم، ولی چگونه از راز از این اعمال ما بیاییم خودمان را حفظ بکنیم، این بحث اساسی هست. ولی یک چیز دیگه ای که ما میخوام اشاره بکنم که آنچه را ادعا میشه در مورد امنیت، ببینین اگر شما به واقعیت نگاه کنین، ما در گذشته در جنگ قرار داشتیم، دو دهه با نظام که حاکم بوده در افغانستان طالبان در جنگ عملی قرار داشتند، در جنگ یا هم در منازعه گرم قرار داشتند. وقتی امروز از امنیت ادعا میشه، ما فکر میکنم که ما یک جناح جنگ را دست دادیم، یک جناح جنگ دیگر در افغانستان وجود نداره که ما بیایم ادعا بکنیم که خب عملا وضعیت افغانستان مثل گذشته در حالت بحرانی قرار داشته. خب یک جناح جنگ وجود نداره. در چنین شرایطی ما میایم ادعای امنیت کلی و سرتاسری را میکنیم. ما میگیم که نه خیر، ما یک جناح جنگ را نداریم، ولی او عواملی که جنگ را در ناامنی را در افغانستان دامن میزنه، او عوامل و او تهدیدها هنوز وجود داره. به خاطر ازی که مؤلفه هایی که امنیت یک سرزمین را تامین میکنه، ما هنوز مؤلفه ها را نداریم. مثلا هر کشوری برای تأمین امنیت خودش به لحاظ فیزیکی آمده دستگاه های امنیتی را یا ارگان های امنیتی را برای خود ساخته. ارگان های امنیتی آمده در سه قالب تبارز پیدا کرده. اگر در سطح کلانش برای تأمین محافظت سرحدات یک کشور است که بحث اردو مطرح است، برای امنیت و مسائل بیشتری که استخباراتی هست که دستگاه امنیت هست و همچنان اداری پلیس اینها هست. اما امارات اسلامی که میگه سی نهاد درسته، ما که حرف ما می هست که ما در شرایط کنونی ادعا برای وجود چنین تشکیلات نظامی را در افغانستان داریم، ولی بحث ما در این هست که ما به لحاظ کمی اگر درست است شاید قدر زیاد مهم نباشه، ولی به لحاظ کیفی قطعا ما دچار مشکل هستیم. ما او ابزارها و وسائلی را که میتونه در شرایط کنونی در عصر حاضر امنیت جغرافیا و سرزمین دولت ها را محافظت میکنه، ما از چنین موارد برخوردار نیستیم. شما ببینین عملا کسایی که با مردم با تهدیدات به گونه آنیش مواجه هستن همو پلیس و بخش استخبارات اینها هست که ما او تعلیم یافته هایی را که بیای با این موارد با این تهدیدات عملا مقابله بکنه، چون این چیز را وجود نداره. شما ببینین وقتی اگر طالبان بر افغانستان حاکم میشن، نیروهای طالبان او تعلیماتی را دیدن که تعلیمات برای جنگ های گوریلایی یا جنگ های چریکی بوده که استفاده میشده. چرا اینها حملاتشان به شکل جبهه‌ای نبوده؟ اینها مسئول تامین امنیت شهرها شهرها و یک سرزمین مشخص نبودند. اینها در قبال مردم و اینها احساس مسئولیت تا حالا نداشتند، ولی حالا که آمدن سرزمین افغانستان را تحت سیطره و سلطه خودشان دارند، با چنین موارد روبرو هستند. مردم عملا در شرایط کنونی از طالبان امنیت خودشان را میخوان که این امنیت میتونه در جنبه های مختلف خودش معنا پیدا بکنه. به این لحاظ ذهنن ما میگیم که نیروهایی که فعلا در جغرافیای افغانستان برای تامین امنیت میان فعالیت میکنن، با اینی آموزه ها هنوز بلد نیستن. ممنون میم به شما آقای الهی. بخاطر ازی که اگر ما ادعای امنیت بگونی کاملش میکنیم، میبینیم اینی خلا و نقیصه را پر بکنیم که ما فکر میکنیم در این قسمت غل و صورت گرفته که از جانب نظام مطرح شده، و الایی که ما با چنین روی کرده شاهد حملات گسترده دیگه خواهد بودیم. آقای محمد، یک مسئله بسیار مهم است. وقتی ما تعامل با جهان میخواییم، به گونه نمونه روسا علاقه نشان دادن، به گونه غیر رسمی پیش آمدن با امارت اسلامی و خواستن که تعامل داشته باشن، حتی آمادگی نشان دادن برای امضای بعضی از قراردادهای کلان، ولی امارت اسلامی باید منافع دیپلماتیک کسایی را که قرار است با امارت اسلامی سر تعامل در پیش بگیرن تأمین بکنه. چه شد که نتونست این کار را و گروه آمد عمله انجام داد و بعد اعلام کرد که ما داعش هستیم و مسئولیت شبه عهده میگیرم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. فکر میکنم تعامل با روس ها یا کنار آمدن با روس ها یک
مطلع حامیانه داریم که دوستی گرگ با گوسفند است که او چه قسم بخواه راضی شه و یا چی بهانه را تراش کنه. روس عملا فعلا درگیر با جهان غربی و اروپا است، او میخواد برای خود حامی را پیدا کنه. حتی تصور تعداد یه هم میشه که ممکن در این حملات روس مستقیم خودش دخیل باشه. چرا؟ او از امارات اسلامی چیزی دیگه خواست که او سختتر از امریکایی بود. یک آقای قصی یک تبصره و تبصره سیاست، ما سیاست زیادتر و قدر ارزش هم نمیتیم، سیاست که او فریب و چال و دروغ باشه، اما حقایق را میگیم. ما در بگرام بندی بودم، روس امریکایی ها عملا دمی وقتی که معاهده امضا میکنن با امارات اسلامی، دمی وقت با سه چهار گروه در تماس است، او را تحریک میکنه خلاف امارات اسلامی. از جمله من خودم در او جمله بودم، یکی از جمله کسایی که بندی بودن مربوط به تنظیم های گذشته بودن. اینا رو گوشه میکنن که اگه امارات به قدرت شد شما را نمیمانه، ما شما را اکمال میکنیم، سپورتان میکنیم، برتر وسایل زمینه برابر میکنیم، جای پیدا میکنیم، بخیزین شما خلاف از جبهه بگیرین. یک طرف که ایر امریکا ای پوت نیست، ای پنهان نیست، اگر کسی بخواه و چیزی مشکل نباشه ما نام گرفته که کیره بود. گروه دوم را که خلوت میکردن داعش را که شما مجبور هستین از خود دفاع بکنین، ما بر شما مجال میتیم. حتی برشان صریح هم گفت که ما ولایتایی که یک سرحد باید با فلان ملک داشته باشه صریح بگویم، بدخشان و تخار را میخواین، بدخشان و کنر را میخواین، کنر جلال آباد میخواین، ما زمینه برابر میکنیم، شما براین به یک عنوانی اکمالتان میکنیم خلاف طالب یا به خلاف امارت اعلان جهاد بکنین. یعنی منظور است که امریکا آرام نمیشین. چرا؟ او خواست که برای ما دائمی قرارگاه بتی، چونین چونین با موجودیت تیزی در یه تضمین باشه که ایر امارات اسلامی الحمدلله قبول نکرده نمیکنه. و آلی فعلا روس با این معزله مبتلاست که میخواه یک حمایتگر از خود، از چیزی که ما سرمایه های داریم کسی دیگه از او استفاده نکنه. ممکنه پشت از و اگر باشم انشالله العزیز شما شاید خواد بودین، مثل که یک سال گذشت رو به بهبود است، عروس خواد شد. منم فهم که امنیت مردم رو چی را میگن، ما در افغانستان خود گشته نمیتونستیم با عنوان های مختلف، هر ولایت یک سلطه داشت. من 27 ولایت فعلا گشتم. آقای محمد، آقای الهی گفتن که خوب یک بخش جنگ کنار رفته، او زمان مثلا جنگ امارت بود با دولت سابق، حالا دولت سابق نیست، تامین است. عموم محامی های دولت که بودن اونا میایل که لاف و پتاق میگن پشت سر موجه فریاد میگن که برای ما اکمال بته و رابطه ما میریم باز با طالب جنگ میکنیم. اونا زنده هستن، اونجا هستن و هیچ رابط مخابراتیشان، رابط ارتباطشان گیر شده، اونا هستن که پس جنگ دامن بزنن. خب الحمدلله یگانه چیزی که امارات برد داره صف واحد داره. ما دیروز که در مقابل روس باختیم، یک علت چی بود که تنظیم های مختلف بود، هر تنظیم خواست و اهداف خود داشت، بار در هر تنظیم قلدرا و زورگوهای جدا جدا بود که هر کس خواست داشت. این می نکته علی منفی است، عالی نیست. الحمدلله امارات صف واحد است. ما این مشکلات شما ببینید، ما یک واقعه میشه جریانات با تاسف در بزرگای امارات اسلامی یک اصل است که چندان با میدیا هرچ قائل نیستن. اگر نه ما در هر واقعه بعد که شده در کمترین وقت قضیش گیر شده، در کابل، در جای دیگه، کسایی که در خانه های جای پنهان بودن که او دسیسه کرده او دستگیر شده. خلی که وقتی که اونا رو میگیم که با میدیا رسوا کنین، افشایش کنین، بزرگا هم اینطور یک طبیعت دارن، از این ترس که ما به ریاکاری مبتلا نشم یا مشکل دیگه نشه یا اصلا ارد نمیگذارن جنگ میدیا. حق مردم افغانستان، حق مردم است، در حق مردم شب و روز خواب ندارن. آل امارات اسلامی به سه اصل بسیار کوشش داره که این سه اصل زنده کنه. یکی ما بعد از این کوشش میکنیم که اقتصاد ما به این سرحد برسه که دیگه محتاج دروازه اجنبی نباشیم و در این شب و روز مردم شش تراش میکنن. دوم از نگاه امنیتی انشالله ما بعد از این با مشاور ضرورت و با وسایل کسی دیگه که برای ما امداد بکنه و خیرات بده در تلاش هستیم. فعلا عالی است، در تلاش است، با چند ممالک در نشست هستن بزرگا که ما وسایل بتانیم پیدا کرده بخریمش که از حریم هوایی خود را دفاع بکنیم و از زمین خود را دفاع بکنیم. و ضمن یکی در بخش امنیتی که پلیس و فوج شب و روز مدامو بخش مصروف هستم کار میکنیم که اگر عسکر خود را یک پلیس خود را فکری جامعه بتیم که هم نظام درس های مسلکی رو و هم از دین و اهمیت مردم رو بفهمه. و بعد سوم که ما بخش ان شاء الله تلاش داریم در بخش تعلیمی است که او باز بحث جدا است که خاط شد. ان شاء الله این کارها حل میشه. ما میگم مردم ور خطا نشن و رو به بهبود هستیم و به باخت نیستیم. هر روز شما میبینید که شافی نوی میشه، اما یکی امنیت خراب است میشه. گفتم تمام دنیایی که شکست خورده او کی آرام شده میتونه؟ روس ایجا روی خوب داشت، روز خوب داشت، او کی میمونه؟ اگر میخوای فعلا با ما امنیت اگر میکنه معاهده قرارداد میکنه، ما رو با یک جنگ نوی جدید دیگه درگیر میسازه که امانت از این جنگ کش میکنه که با ولس خود درگیر نشه، با مردم خود درگیر نشه، از این میشانه خالی میکنه. به مخاطر واقعی شد. اگر روس با این بهانه میگیره که ما
نفر امنیت نیست، برو گم شو مثل دیگاهی که رفته تو هم برو، انشالله الله عز و جل بید تو ما را نگاه خواهد کرد و کرده میکرد. آیا آقای آشفتن نیاز نداریم که سر تعامل را در پیش بگیریم، یا ای که کشورها اگر نخواستند یا به نوع منافعشان تأمین نشد برند به دنبال کار خودشان؟ برای ای که حاکمیت موجود بتانه از حرف به عمل کارهای انجام بده، مسلما نیازمند ای است که روابطش تأمین داشته باشد و در ای ارتباط کارهای معین باید انجام شود. میدونیم وقتی که جامعه ما، مردم ما از حملات انتحاری، از ضرور، از قتل و از کشتار به جان آمدن، اینجا تنها بحث تهیه اسلحه نیست، تنها مسئله ای که زرادخانه ها تولید بودن مهم نیست. آواز مرد داریم؟ بله بله آقای آشفتن میشنویم. مشکل در این است که برای ای که اونمو اسلحه را کی استفاده بکنم، مثلی که ما دارالعلوم حقانیه را داریم، مثلی که ما مدارس پاکستان را داریم، یکی از مدارس داخل افغانستان به وجود آمده، اینجا فرزندان جامعه ما را میبرن، از اونا آدمای رادیکال، آدمای تندرو، آدمای بدبین، آدمای متعصب، آدمایی که فکر میکنن یعنی می چیزی که من میگم درست است، یعنی کل جهان که میگه غلط است، یعنی هر کاری که من میکنم درست است، همه کس دیگه دشمن است، یا ما هستم و افغانستان است، یا هر کسی دیگه که دشمن افغانستان است. این طرز تفکر باید زدوده شوه، باید بیخکن شوه. و ما برای فرد جامعه کشور خودم پیشنهاد دارم، خواهش دارم، تمنا دارم که در چگونگی پرورش فرزندان خود توجه بکنن، دستشان به دست این رادیکال ها اگه به نام داعش است یا طالبان است نتن، اینها امتحان خود دادن، همین لحظه امتحان خود میتن. وقتی که یک اشتباه کلان هم صورت میگیرن، به جای از اینکه عذرخواهی بکنن، به جای از اینکه بگوین که بلی اشتباه شده بود، حرف میزنن، کلام به کار میبرن که بسیار ناشیانه است، بسیار غیر ضروری است. جامعه را وقتی میخوایم از جنگ نجات بدیم، ما باید برای جنگ پرسنل تربیت نکنیم و این مشکلی است که امروز کماکان متاسفانه در اینمی حاکمیت گروه طالبان هم پای بر جای است و این گروه تنها خودش میپذیره و با رادیکال های دیگر سر و کار زیاد داره، اما جامعه خود نمیپذیره. ببینیم تا یک آدم نوکار میخواهی که تربیت بکنه، یک دولت قبلی سقوط کرد، در اونجا ده ها هزار انسان من حیث منصوبان اردو و پلیس وجود داشت، اون فرزندان ازی سرزمین است، چرا اینا نمیتونن که اونا را بسیج بکنن حتی در صفوف می حاکمیت خود؟ برای اینکه اینها فقط دستور از بیگانه میگیرن، او برش میگه کی را بیار کی را نبر، همه افغان ها را برای اینا دشمن معرفی کردن، یا اینها فکر میکنن که تنها رئیس جمهور و اراکیلش و بانجانچینای دوروبرش اینا نه، بلکه هر کی در دولت کار میکرد، اگر عسکر بود، اگر پلیس بود، اگر کارمند اداره بود، اگر در سیستم مالیاتی کار میکرد، در بانک کار میکرد، در ادارات تحصیلی کار میکرد، همه دشمن ماست و با همه مقاطعه کردن. متاسفانه همینطور هم است که یک سال گذشت، اینا با مشکل تانستن 1000 نفر برام اردو سازماندهی بکنن. به این شیوه کنده که اینا پیش میرن، من فکر میکنم که فرصت ها را دست میتن، یک وقتی هم پشیمانی برشان هیچ سودی نخواهد داشت. آقای آشفته، شما چی فکر میکنین؟ چه کار در اولویت مخصوصا برای بحث تأمین امنیت امارات اسلامی انجام بده؟ اساسا مشکل امروز افغانستان که به عنوان یک نگرانی مطرح میشه، همین مسئله امنیتی است که پیامدی جدی نشه مثل گذشته. چه کار باید امارات اسلامی انجام بده؟ اولی که فابریکه رادیکال سازی را بسته کنن، دروازه های مراجعی که مردم به تروریست تربیه میکنن و اینها رو توجیه میکنن، او انتحاری را استشهادی میگن، او رو بسته بکنن، اجازه بدن که مردم احترام شوه، حرمت شوه، از توهین و اهانت مردم دست بگیرن. آشتی با مردم بسیار گپ مهم است، به همه طیف های جامعه مراجعه بکنن. ملا همه کار جامعه نیست، ملا در یک بخش محترم است، نقشش به حیث ارشادگر قابل پذیرش است، اما نمیشه که تمام بخش های سکتوری یک دستگاه دولتی را ملا پیش ببرن، چنانی که امی لحظه کار میکنن. برای همه کادرهای علمی خود، برای همه کارمندان مسلکی رشته ها و کسانی که مجرب هستند و در داخل امو خاک، در اونمو کابل و ولایات زحمت میکشن، زندگی میکنن، برای اونها چانس امکان همکاری بتن، اونها را در دستگاه دولت جذب بکنن، اونها را بگذارن که مصدر خدمت شوند، خودشان که نمیتونن، چون اینها سالها در کوها مبارزه کردن، جنگیدن، حال نمیشه که همه کارها را بدون کل جامعه پیش ببرن. از این قدر استخدام مردمانی که از پاکستان آمدن و به نام افغان خود اینجا و آنجا
به حساب معرفی میکنن، حتی این زبان بلد نیستن، این رسم و رواج نمیفهمن، دست از اونها رو بگیرن، آیسای دستش کوتاه بکنن. این موارد بسیار اولی است که تنها بحث آمدن اسلحه نی، بلکه اینی ماشین محاربوی که هر روز رادیکال و قاتل و انتحار کننده و کسانی که مردم رو میکشن تولید میکنن، اینا رو بسته کنن و زیر کنترل خود برن. این امر اولی است تا امنیت پس منظر ازی باشه که بعدا امکان تحقق پیدا بکنن. ممنونتان آقای الهی. در مورد بحث بر رسمیت شناختن، تعامل غیر رسمی در این مدت یک سال گفتیم که با منطقه شکل گرفته بود، ولی هیچ کشور بر رسمیت نشناخته تا هنوز امارت اسلامی را. اساسا چرا؟ آیا نگرانی از آنچه که دیروز اتفاق افتاد باعث شد که امارت اسلامی را کشور بر رسمیت نشناسند؟ خب قبل از پرداختن به سوال، من میخوام اینو واضح بیان بکنم که ما در برابر شوروی نباختیم، ما پیروز بودیم و هیچ کس نمیتواند دستاورد بزرگ از جهاد واقعی مردم افغانستان در برابر یک ارتش منظم و یک ابرقدرت وقت دنیا شوروی را نادیده بگیره. ما قطعا در برابرش پیروز شده بودیم و پیروز هستیم و به او افتخار میکنیم که مردم افغانستان سر و دست و پای برهنه تانستند در برابر یک قدرت بین المللی مبارزه بکنند و جهاد واقعی بکنند و واقعا دشمنان اسلام، آنچه دشمنی را که خدا برشان دشمن معرفی میکنه، او را به زانو در بیارن. و در قسمت بخش دیگه صحبت ما میخوایم اضافه بکنیم که وقت ما پیشتر عرض کردم که افغانستان در یک جایگاه قرار گرفته که در رقابت هست. یک زمان همه به یاد دارن که روسیه، ایران، کشورهایی که در رقابت با ایالات متحده آمریکا قرار داشتند، برای زمینگیری کردن ایالات متحده و غرب و منافع و تهدید منافع غربی ها در افغانستان کار میکردن. عملا روزها با طالبان در ارتباط بودند، عملا سلاح و تجهیزات را در اختیار طالبان قرار داده بودند، ایرانی ها قرار داده بودند و این یک چیزی است که افتواری روشن هست. خب هدف این بوده که تا بتانن رقیب خودشان را یا مو خصم و دشمن خودشان را بتانن در این سرزمین و در این جغرافیا زمینگیر کنند. ایرا یاد نبرین که امروز ایالات متحده آمریکا اگر از افغانستان هم بیرون شده، او هم چنین کاری رو میکنه. اگر حضور روسا در افغانستان فعلا پر رنگ میشه، برای ازی تعامل درب تعاملش مثلا با امارات اسلامی باز میکنه. اگر چینایی ها به عنوان رقیب قدرتمند اقتصادی ایالات متحده و غرب مطرح میشه و امروز در افغانستان نسبت به غربی ها حضور بیشتر و پر رنگ تری به لحاظ اقتصادی در پروژه های اقتصادی و زیربنایی در افغانستان پیدا میکنه، اگر ایرانی ها در اینجا نقش بیشتر پیدا میکنن، این را از یاد ما نبریم که امریکا و غربی ها و همپیمانای غربی ها هم در چنین حالت هستند که بتانن اونها را هم برشان صدمه برسانند. ولی در قسمت بر رسمیت شناختن عرض کنم خدمتتان که دنیا هیچگاهی، ما قبلا هم گفتیم، بارها ای را تکرار کردیم که نگفته که ما امارت اسلامی را بر رسمیت نمیشناسیم. اونها میگن که ما با اینی شرایطی را که اگر امارت اسلامی پوره میکنه ما امارت را میشناسیم، که او شناخت را به نام شناخت به گونه دیفکتو میگه به لحاظ حقوق یا در حقوق بین الملل عمومی، که شرایط وضع میشه که بالای نظام کنونی و دستگاه حاکم که با پوره کردنی از اون شرایط امارت اسلامی زمینی بر رسمیت شناختن خودش مساعد میسازه. ولی من فکر میکنم که تا اینجای کار هیچ یک از اون شرایط برآورده نشده. البته یک چیزی که سویزن پیدا نشه که خب اون شرایط چگونه با شرایطی است، مگر شرایطی است که در ضدیت با اسلام. من فکر میکنم که اکثریت از اون شرایط در ظاهر خودش خوب شرایط خوبی از شرایط بد نیست، که تامین حقوق بشر، تامین حقوق مدنی سیاسی افراد، بحث حق اساسی افراد، حق تعلیم، حق تحصیل، حق کار، اما از مسائلی هستند که خوب ظاهرا جنبه بدی ندارن، جنبه خوبی دارن نسبت به هر ادیان دیگه. اسلام است او را زیاد تاکید میکنه بالای ازو. ما فکر میکنیم که اینی مسائلی هست که هنوز هیچ یک ازی پوره نشده و هیچ یک ازی برآورده نشده. و به این اساس ما باورم بر ازی هست که خود امارت اسلامی با عملکرد خودش صد بزرگی شده، اعمال و حرکات خودش برای بر رسمیت شناختنش. ولی من باورم بر ازی است که امارت اسلامی در شرایط کنونی مردم را یک حالتی نگاه کرده که از یک طرف خودش در یک دست حالت فوقیت و قهاریت قرار گرفته و تانسته که از همون منابعی که در گذشته خودش تامین کرده میکرده و خودش فعلا هم تامین میکنه و فشار بیشتر متحمل نمیشه. خب منابعی که در گذشته بوده، منابعی که مثلا منابع می پولای خداخوانده‌های عرب و اینها بوده و کشورهای دستگاه استخباراتی بوده مثلا که من پیشتر از اون نام گرفتم، خب بوده، یا بعضی از منابع مثل
کوکنار و مثلا بعضی چیزایی بوده که خوب حالا هرچند جای خوشی هست که فرمان امیرالمومنین نور نفی کرده، خب با اساس از اون منابع اینها تونستن خودشان حفظ بکنن، ولی این طرف مردم افغانستان است که در بین قهاریت طالبان و در بین انزوای سیاسی و اقتصادی که قرار گرفت با جهان قرار گرفته و مردم است که هر روز زجر میکشه. شما میبینین که خوبترین جوانان، نخبترین جوانان افغانستان رفته به کشورهای بیرونی و شما چندی قبل شاهد بودین که یکی از خبرنگارای مستعد و جوان افغانستان از بالای یک بلند منزلی که کار میکرده اصلا مزدورکاری میکرده برای یکی که دخمنان پیدا کنه به زمین میفته و جان خودش از دست میده و بسیار دیگه را شما میبینین که چند روز قبل یک جوان در بلخ خودش حلق‌آویز میکنه. همگی فشاری است که مردم افغانستان ناشی از ضدیت رژیم حاکم و انزوای و حمایت بین‌المللی قرار گرفته. و من باورم بر یزی هست که اگر ما تا حدی که با این مسائل به این شکل یک جانبهش حرکت بکنیم و هیچ کسی دیگه ای را نپذیریم، ما به جایی نمیتونیم برسیم. یادتان باشه که رژیم حاکم یک طرف اگر با جهان داره در حالت ستیز است، یک طرف با مردم خودش هم در حالت ستیز است. شما این را از یاد نبرین. امروز نقل انتقالات جایی هایی که به لحاظ قومی در جغرافیای افغانستان صورت میگیره قطعا اوضاع افغانستان آشفته میسازه. امروز خودبرتربینی هایی که در درون نظام وجود داره و یک تعداد جوانی که تحصیل کرده با خون دلش تحصیل کرده سالها زجر کشیده است و با بسیاری از مشکلات آمده تحصیل و تعلیم و خودش در یک حدی رسانده، امروز به گونه بسیار نامیمون و نابرابر از نظام ترد میشه و رانده میشه. خودی از اینها همه مسائلی هستند که به لحاظ داخلی ضمن از اینکه ما ستیز با دنیا هم داریم، ستیز با مردم خودم داریم که میتونه امنیت افغانستان را در دراز مدت تهدید بکنه. ممنون. آقای محمد، چرا شرایط به رسمیت شناختن را کامل نمیتونه امارت اسلامی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاید طرز دید ما با این برادرها فرق داشته باشه. پیش ما افهم میخوایم خیلی تاز به کس نیست. اصل اسلام داریم. قرآن برای ما میگه که ولن ترضان کل یهود ولن نصارا حتی تتبع ملتهم. ما ببین کسی که فکر میکنه دروغ میگه و اگر امریکا هم کنه مدعای میکنه دروغ میگه. چرا او به رسمیت نشناختن ما به خاطر از این نیست که حقوق کس پایمال است. دیروز با او سالاتی مکسی که داشتی که هیچ کس را هیچ آبرویش تضمین نبودی، صدها تایی که کشته میشد، کوکنار به اوج خود رسیده بود، هر قلدر و بدماش به زور خود رسیده بود، او نظام به رسمیت میشناخت. اما علی ما را نمیشناسه که نه قلدر است نه زورگوی است نه بدماشی است. نه من میگم 27 ولایت ما با میابا و قبای خود گشتم، اما دیروز نمیتونستم گشته. هر ولایت که میرفتیم یک پادشاه یک فکری مستقل ده او حاکم بود. اونا که نمیشناسن به بالله العظیم راست میگم دروغ میگن که اونا به خاطر از این نه که تو حقوق حکومت همه شمول نداری، همه شمول تو رو دیده بودیم چه قسم همه شمول دستی دیگه و همه شمول این حقوق که میخوای حقوق این مظلوم بیچاره افتیدی مر نمیخوای. دروغ میگه خوامو زمینی عیاشی و فحاشی رفع میخوایم با معذرت که از سیما سمر و از آریانا سعید بود او را میخواستن اون موزن را حقوق میخوای، اگر نه زنای را که بمبارد میکرد میکشت او زن نبود، او تفلای را که زیر بماش کشته میشد او نبود. آلی مار نمیشناسن. اینا دروغ میگن، ادعای غلط دارن، اهداف دارن، با جایگاه خود را میخوان در افغانستان تضمین میکنن، از اهداف و مقاصد شوم پوت ازی که خبر شوی که ما الحمدلله میگیم به مردم که اینا در ادعای خود دروغگوی هستن، نه امنیت ما را میخوان، نه پشت سر ما دلسوزی دارن، ما را میکشتن و آلی هم کسی که مخالف ما حرکت میکنه او را فلان و فلان فلان هم سایه ما به رسمیت میشناسه، بیا بر زود زمینه را برابر کو آلی بگیریم بازم سایه است پیش ما خفه خواد شد یا کسایی که خوش بینش از او خبر که علنی یک وزیر خارجه صدا میکنه که بیاین ما داعش مدیریت کنیم و اکمال کنیم که تا داخل افغانستان درگیر باشه. هیچ چیزی پنهان نیست، پت نیست، به سطح میدیا کلا مردم دید. ما میگیم که امریکا دروغ میگه. ما تمام شرایط را که باید به رسمیت شناخته شویم و جهان راستی با یک اما آقای الهی گفتن که امارت اسلامی در درون هم با مردم سر ستیز داره. امی سر ستیز امارت اسلامی با مردم چی است؟ راست است. این راست است. چرا امارت قلدر و زورگوی و بدماش دیگه محارکت نمیمانش، این مجال نمیتن. این است که در هر کنج کابل یک بدماش تا باشه و از خود خدایی را اعلان بکنه و مردم دیگه برای اون این را ختم کرد نیست. او تنظیمایی که به نام دروغ و کذب و فسق و فجور مردم را دعوت میکرد به کشتار مردم او هم ختم است. ما خودم بودم در صحنه، عملا اردوی پلیس ما که تا دیروز در بمبار تو در کشتار مردم بودن دیروز از سیلاب مردم را میکشید. ما در لوگر خودم رفتم که اردوی پلیس مردم را از سیلاب میکشید، حتی مردم های اردو را از پیش ما آب برد. هلیکوپترایی که تا دیروز ما را بمبارد میکرد امروز ما میگم ایران میمون که اینا چه قسم میگن
میگن که تو سلا را به خاطر چیست، ما سلا را به خاطر امنیت مردم خود، با مردم خود درگیر نیستیم. اگر هستی معرفیم دشمنم تیار زیر سایه مفتیده، نمیکشم نردش میکنم، ما یکی قدرت نمیتمش نظامش نمیشیم. اید تمام دنیا اصول است، هیچ بردگری هیچ بردگری باختگر برای خود اهمیت نمیده. هنوز امارت اسلامی همه حوصله داره که عریف باختی خود را نمیکشه، نه صحنه دروش میکنه، هنوز امنیتش میگیره، دو نفر پیرادارم دان دروازش استاد است. این نمونه پوت نیست، پنهان نیست. عملا بگویم رئیس جمهوری گذشته که با ما درگیر بود، از رئیس جمهور ما امنیتش هم گرفتیم، دو نفر دان دروازش. یا کسی دیگه که کاندید به ریاست جمهوری دوگانه‌ای بود، اوزی از زیر سایه امنیت ما زندگی میکنه. نمیفهم شما امنیت چی میگین، ترحم چی میگین، حوصله و گذشت چی میگین، دیگه چقدر شو از این کار که بیای آر کنم و باز اثر پادشاهی بده که فلانی حاکم باشه و فلانی قدرت باشه، بیا تو قدرت کتی با شریک شو، این امنیت است؟ یا این که هر برنامه را که غرب بیاره ما به سر چشم قبول بکنیم او هم شمولی است؟ آقای محمد، نرفتن دختران به مکتب آیا خواست غرب است یا خواست مردم افغانستان؟ شما میدونید دیروز در پکتیا مردم مکتب را باز کردند بدون اینکه امارت اسلامی اجازه بده باز کردند، با قدرت خودشان مردم باز کردند. اینو تصور نکنین که اگر امارت اسلامی بخواد کسی نره او نمیتونه کار کرده. الله عزوجل تو قدرت، اگرچه با معذرت لاف و پتاق نمیذاریم، نه وی دایره میکنیم که برگشت ناپذیر و شکست ناپذیر، نه وی دایره میکنیم که از ما کرده کسی دیگه منم و تلوار اوتر نیست. لیکن امارت خودش برش اصول داره، هر منطقه قومی که آزر شد. چرا ما این یک بحث جداست که ما باید بخش حقوق زن بگیم؟ در مورد زن سه طرز دید در جهان اسلام موجود است. ای است یک طرز دید است که میگن وقرن فی بیوتکن، از قرآن گرفتن، یک گروه است، یک تعداد محدودی، یک گروه است که نی وقتی که زن پیامبر صلی الله علیه و آله برآمده، دخترش برآمده از من باید برای ده یک چوکات شرعی. یک چیز که برام دموکراسی اسلامی با تصوف حقیقت از دروغ است. ما یک روز فکر میکنم که از منبر شما یک سخن رو گفتم، یک دنیا ها هوش شده که من معصوم شریعت کابل بودم. این علی باز بگویم وضاحت کنم، بازی برادر خفه میشه، هر کدومش قسم بده ویدیو رو بکش، تلویزیون رو بکش که اون صحنه چه قسم بود. مسلمان بود به نام، ما رو میخوایم که یک جامعه اسلامی متمدن را پیش ببریم. در این طور یک موضوع امارات اسلامی سرش بحث داره. این لوی جرگر به میخاطر کرد که در این مورد مردم رای بتن، نظر بتن، تا مردم چیز فهم بشینن سرش فیصله بکنن. ما میگویم این طور یک معقول جواب را جامعه را بکشیم که آینده با امی که دخترها مکتب نمیرن سر ستیز با مردم نیست. ما سر ستیز با کلتور غرب داریم، با فرهنگ غرب داریم. ما نمیخوایم که غیر عقیده و فرهنگ و نظریه و لباس غیر اسلامی در ملک ما رایج باشه. درگیری ما با اوس با علم نیست. چرا پیامبر ما زنش خانمش عالمترین امت تیر شده؟ شما در تاریخ ببینید که به اندازه نوشته و گفتار و کرداری که او داشت کسی دیگه نداشت. دختر پیامبر هم عالم بود، وقتی که او بود از من باید باشه. صرف ما با فرهنگ اجدبی که اینمی فرهنگ علاج کردیم، انشالله شما ببینید مکتب شروع خواهد شد و بسیار با یک نمونه خاصی که دنیای اسلامی و غیر اسلامی رو نمونه نخواهد داشت. ای که اجازه دادن در خوست اوج امارت اسلامی حاکم است، برحال است، با توافق مردمش هر شده. ما میگیم که امی حالی که برای ما مثلا خلاف امان الله خان که مردم قیام کرد به خاطر علم نکرد، چرا به حجابی اولین با تاسف مردم خفه میشه؟ اینا میدونن که ایده از منتقدین امارت اسلامی بر این باور هستند که در پکتیا و در خوست وقتی مکتب باز شده به دلیل اختلاف در رهبری امارت اسلامی است که یک بخشش میخواد مکتب برن، یک بخشش نمیخواد و اونجا حاکمیتش است و اجازه داده که نه بخش نیست، افراد است. ما گفتیم سه طرز دید. امی متوسط در امارت اسلامی است که اینا میخوان با استدلالات خود بزرگان را قائم بسازن. اصلا به شما هیچ اختلافی دستور از یک حاکمیت اصلا وجود نداره. یک حاکمیت است در امارت اسلامی، یگانه نظامی که ما با صراحت میگیم. پس سه طرز دید چرا در یک حاکمیت؟ در جهان اسلام گفتم، شما نکته مرا نفهمید، در افغانستان نه، در جهان اسلام میگه. پس خب میانه روش اجازه داده امروز در عمومی میانه روش که دیگه ممالک ما سر جای اعتراض داریم. ما به نام مکاتب اسلامی که در پاکستان با او موافق نیستیم، حتی در مالک دیگه. اوی را که ما میخواییم که یک دختر جوان مسلمان پیشرفته با حجاب با در هر عرصه داشته باشیم، هم در طب داشته باشیم، هم در انجینری، هم در زراعت، در هر جایی که بود، جایی که برای شریعت مناسب میکنه. این طرز دید ما از دیگه کس نمیگیریم. این در امارت یگانه چیزی، من دو چیز را برات اشاره میکنم آخری آخری گپش که در 40 سالی که من در جریان هستم، یگانه نظامی که با مشاور خارجی هیچ گوش نمیگیره و نداریم در تمام ادارات خود، نه در نظامی، نه در ملکی، مشاور خارجی که برای ما دکته بکنه که فلان کارو بکنه، کویر نداریم الحمدلله. و دوم رهبری واحد است، وقتی که فیصله میشه از بالا کلگی اطاعت میکنه. این که فلان پارت جداست، این یک توطئه است بیرون که مثل که دشمن نظر را میخواد یک نخری وارد کنه، رخنی وارد کنه، نتونسته کرده، این یک فکشن است که اونا کار میگیره. ممنون آقای آشفته.
اساساً برای ای که فضای تعامل شکل بگیره، چون افغانستان در یک بحران به شدت اقتصادی روبروست، همین اکنون هم که امارت اسلامی حاکمیت میکنه، کمک خارجی فراوان سرازیر میشه در افغانستان از آدرس های مختلف، حتی از آدرس آمریکا هم هفتوار 40 میلیون دلار از آدرس سازمان ملل وارد افغانستان میشه. چه کار باید انجام شود که مردم افغانستان از بحران فقر نجات پیدا بکنند و زمینه سازی شود برای حل بحران مشروعیت، بحرانی که با باور آقای محمدی را جهان هم این گونه میخواهد، چون سر دشمنی داره آمریکا شکست خورده و حالا اهداف خودش را داره در افغانستان؟ قول معروف از مشک آن است که خود بوید، نه آن که عطار بوید. طالب با حاکمیت موجود نمی است که کلی میبینن که چی میکنن. جهان چرا دشمن ما هست؟ من این مطلب هیچ وقت نفهمیدم. در این 43 سال اخیر دولت های ناملی سر کار است. اینها پیوسته اینمی دوله می نوازن که جهان مخالف ماست. هم از جهان کمک میگیرن. ببینیم، من مثال بر شما میتونم. 40 سال سلطنت ظاهر شاه، 5 سال هم از داود خان، جمع در 45 سال ما 640 میلیون دلار تمام کردیت یا قرضه های خارجی ما بوده به شمول بانک جهانی. حال در 45 سال 640 میلیون دلار. حال شما فکر کنید که هر یک از این دولت ها در ظرف یک سال چند میلیارد دلار میگیرن. اینها که میگن جهان دشمن ماست، ایره بر روی چی میگن؟ اینها سیاست های منظم ندارن. برای اینمی حاکمیت موجود ایجاب میکنه که برنامه داشته باشه برای هر عرصه. هنوز هم پول های نقد فراوان میرقمی که شما گفتین به شمول اینمی ایالات متحده برای اینمی گروه طالبان میتن. یک، اینها در چی را مصرف میکنن؟ چرا نمیتونن مدیریت کنن؟ چطور پول ها میبراید در سرای 16 و در حساب در دست دوم به دست مافیا میفته و چطور باز او با کلدار تبدیل میشه و با تومن ایرانی تبدیل میشه و میبراید؟ این موارد است ما بارها به این مسائل پرداختیم. این رضایت میبینم برای همین عرصه ها، خصوصا دلجویی از مردم کنار آمدن با مردم. در هر خانواده امروز یک دختر است و این فرزندان از اینا را در خانه شاندن، اینا را از تعلیم و تحصیل محروم کردن. چیزایی که اینا میگن آدم باید سر خود گریبان خود کنه. دخترای مکاتب قبلا با حجاب با یک لباس بسیار منظم و شرعی میرفتن مکتب، امروز هم میتونن برن. در اون زمان هم اسلام خوب پدیده نیست که طالب و غیر ما آوردیم. این طالب اگر مسلمان است، اسلام از کجا گرفته؟ خیلی من که میگم که از پاکستان گرفتی، از مدرسه اقوانی گرفتی، با چرا رد میکنن؟ خب اگر اسلام، اسلام است که در جامعه ما هزار و چند صد سال است که در اینجا از عصر حضرت عمر فاروق آمده تا به حال، شما چی کار هستی کار میگیریم و ترویج میکنیم؟ اسلام در این جامعه بود و هست. ادعاهای بی‌معنا را کنار بگذاریم. دولت یک دستگاه خدمتگزار است برای مردم، باید برنامه داشته باشه برای مردم چطور خدمت بکنن. این دولت تمام اقشار جامعه میتونه در اینجا کار بکنه. اینها فقط یک یاد ملاهای طالبی را آوردن از گروه خود و از شبکه اقوانی را برایش همه چیز دادن، حتی دیگه سایر ملاهای عادی هم کنار زدن. اینجا اینها باید با مردم باشتی بکنن، شعارهای تند و تیز بر علیه کشورهای بیگانه را کنار بگذارن، در هیچ پیمان نظامی نباید اشتراک بکنن، از آیس‌آی پاکستان دستور و هدایت نگیرن، با حلقات احزاب تند مثل لشکر طیبه و تی تی پی تحریک طالبان پاکستان رو نمیفهم، یک یاد پارتی های دیگه فراوانی که در منطقه است که اینا تعدادش به چند تا حدود 20 میرسانن که من باور ندارم، با این باید قطع بکنن. دین برای کشور خود، برای دولت خود، برای حاکمیت خود برنامه بکنن، یک میادی رو معین کنن تا چی زمان سرپرست، بعد از او چی میکنن. این دولت باید قانون داشته باشه، اعلام قانون بکنن، اعلام مرجع تقنین بکنن، اعلام مرجع قضا بکنن و ظرفیت های کادری علمی در هر عرصه از پول و بانکداری و زراعت و تجارت و صدور و زغال سنگ و تولید انرژی و اینها، همه این کارهایی که کار ملا نیست. ملاکراسی کفایت نمی کنه، در پالوی ملاها باید یک عالم مردم دیگه از امون جامعه. من این نکتایی زجر از غرب نیارم. غربی ها کنجا رفتن، افغان هایی که از غرب ما رفتن به همشان بر نخوره، یک تعداد زیادش. اونمو کارهایی که آقای کرزی کرد، اونمو کارهایی که عبدالله کرد، اونمو کارهایی که آقای غنی کرد و امرالله و حمدالله و بسم الله و اینا کردن، کل امتحان خود دادن. امروزه برن به مردم مراجعه بکنن. این طالب هم ازش مردم خیر را میبینه با این شیوه که عمل میکنن. این پیوسته مردم از صحنه میزد آیا قهر و جبر و نام بسیار نادرست به کار میبرن. تندی کلام خود اینایی که حساب نمیکنن که اینا چی کاره هستن که ما مردم به این ادبیات صحبت میکنن.
همین گپایسه که فضای آشتی و صلح جامعه ما را از بین بردن، اینها میتونن برنامه بکنن و حد خود بشناسن. اینها در حد خدمتگزاران خلق خدا برای بندگی خدا معیارهای معین برشان وضع شده. خدا بانی اسلام ببینیم اینا ادعا میکنن که دولت اسلامی دارن که نتوانن باید نتوانن بگیرن امیر از اینا بر جامعه نتوانن خود معرفی بکنن. حال یک مشکل کلان دیگه خلق کردن که میخواین اسلام دولتی بسازن، دولت اسلامی ساختن، حال اسلام دولتی میسازن. هر مورد اینها واقعا با تاخت و تاس پیش میرن. میمان های استیدیو هم فرصت برسن. ممنون. آقای الهی، چه کار باید انجام شود که افغانستان درگیر نشه با قدرت ها و اقتصاد مردم هم تقویه شود و از این بحرانی که حالا دامنگیر مردم است، مخصوصا در بعد اقتصادی که طبیعتا مسائل مثل مشروعیت و امنیت روش تاثیر میگذارد، بیرون شویم؟ در قدم اول بیم از ابهامات و ابهامگرایی بیم بیرون شویم. بسیار از مسائل ما در ابهام، حالا ابهام آمدیم توضیح میدیم. وقتی بحث اسلام هم این مطرح میشه، خیلی خوب است. آیا جایی که میتونه به نفع باشه، میتونه برای قل و قم کردن دیگرها باشه، سرکوب مخالفین باشه، مسائل دیگه باشه، خب ما میایم با از استفاده از اسلام میکنیم. وقتی اگر بیایم به اصل و متن اسلام شما بپردازید، ببینین این همونطوره که اسلام میاد برای اجرای احکام دینی، ارزش های دینی در سرزمین خدا تأکید میکند، به اونمو قاطیتش میاد در برابر استبداد هم قیام میکنه و استادگی میکنه. به اونمو قباحتی که او را به موز شدت و که او را بیان میکند، احکام شرعی را که بیان در جامعه اسلامی تطبیق شوند، در سرزمین خدا تطبیق شوند، به اونمو قاطیتش میاد انحصار قدرت هم نفیه میکنه. به اونمو حد میایه استبداده. به اونمو حد یک امر بسیار مهم اساسی اینه که پیامبر او را کشنده ترین امر در زندگی اسلامی و در بین جامعه اسلامی میدانه، او تبعیض از او را منع میکنه. شما بیاین ببینین خیلی خوب، وقتی بحث از اسلام میشه، خب وقتی بحث از مسائل شرعی و دینی میشه، بیاین چرا یک طرفه میایم قضاوت میکنیم؟ چرا میایم واقعیتی را که آفتابگونه است و پنهان میکنیم؟ امروز تبعیض بیداد میکنه، امروز ظلم بیداد میکنه، امروز استبداد و انحصارگرایی بیداد میکنه. مگر مردم کابل و مردم افغانستان چه مشکل داشته در گذشته؟ مگر اگر درست است اون نظام مشکل داشته، اون افراد فاسد نظام مشکل داشته، بعض قلدر مطرح میکنه، اون قلدر، اون زورگویی که در اون زمان پول داشت، ثروت داشت، قدرت داشت، امروز در افغانستان نیست، اون زمان هم استفاده کرد، الان بهترین زندگی رو در اون کشورها داره. اما بابا جان مردم غریب و بیچاره ای که امروز در حالت فقر، در او روز هم در حالت مشکل و فقر و بیچارگی قرار داشت و امروز هم بیچارگی قرار داشته، و او آدم فاسدی را که شما فاسد میخوانین، قلدر و زورگو میخوانین، امروز هر کدامش میرین که برادر پس بین و وقتی میدان اوی کابل میرسه و دستای گل با آغوش باز او را میرین شما حمایت میکنین و میرین و کرسی میشنن و یک عالم از پیش از او احساس رضایت و خوشایندی و خوش آمدید میگین. ببینین ما میگیم که خب این ای تناقضات چی است که در نظام وجود داره؟ اگر ما واقعا اسلام میخوایم پیاده بکنیم، اگر ما واقعا امارت میخواهیم، خیر اگر الگوی خود امیرالمومنین سیدنا عمر فاروق را میدانیم، خیر بریم یک دفعه مطالعه بکنیم که شب وقتی خوابش نمیبره، از خواب بلند میشه، چیز حضرت عمر از خواب بیدار میکنه، میگه که ای عمر، تو در حال در خواب هستی و امروز در سرزمین تو، ملکیت تو و تحت سیطره تو یک انسان تحت ظلم باشه، ستم باشه، ستو باشه، گرسنه باشه، در تحت فقر باشد. خب از خواب بیدار میشه و به کوچه های مدینه میگرده. ولی امروز شما بیاین این را تطبیق بدیم. وقتی از اسلام میایم بحث میکنیم، همه مسائلش رو بیاین بحث بکنیم. چرا یک طرفه میایم قضاوت میکنیم؟ چرا آفتاب را با دو انگشت خود میایم پنهان میکنیم؟ بیاین بپذیریم مردم افغانستان قطعا باورم بر یزید مشکل نداشته، الحمدلله مسلمان بوده، حکم خدا در سرزمین خدا جاری بوده و جاری هست. انسان فاسد و غدار و مشکلی را که شما از نامایشان هم یاد کردین، ما مزود دل خوش نداریم. من میگم امروز بیاین مثل دکتر نجیب در چهارای آریانا اعدامشون بکنین، مردم افغانستان او خفه نمیشه. اینمی ها جانی بودن، اینمی ها ظالم بودن، اینمی فاسد بودن، امروز در پشت دروازه شما نگهبان را گماشتین. چرا نگهبان را بیاین به مردم و به ملت خود بیاین و پاسخگو باشن که اقدر پولی را که دنیا برای مردم افغانستان خیرات داد، مثل که حال خیرات میده، اونمو خیرات ها را یا رحیف و میل کردن و برای خودشان، برای خانواده خودشان رفتن بلدنگ و قصر و ویلا و اینها ساختن. ببینین بیاین با یک سیاست واقع گرایانه آنچه که پیشنهاد ما برای نظام
امارت اسلامی ممنون. هست که بیاین به خاطر بیرون شدن از بنبست وضعیت حالت فعلی بیاین هم با مردم خود ایستیز را دور بکنین و همچنان بیم از این زبان مردم و کشور خودم بیرون بکنیم در یک تعاملی که او تعامل بر مبنای منافع افغانستان بر اساس ارزش‌های دینی تاکید میکنم بر اساس ارزش‌های دینی آموزه‌های دینی با اتکا با آنچه قرآن و حدیث می بر ما پیشنهاد میکنه بیم بر محوریت و مبنای از او با جهان تعامل خود داشته باشیم چنانی که دولت‌های اسلامی گذشته تعامل خود داشته مثلا شما دولت عثمانی رو ببینین در با دولت‌های قدرتمند مثل انگلیس ممنون. در حالت تعامل بوده اما با حفظ ارزش‌های دینی خودش ممنون آقای محمد یک چیز واقعیت است ما نمیتونیم تمام دنیا را نفی کنیم و جواب بدیم که در افغانستان ما با تو تعامل نمیخوایم نیاز است که سر تعامل با دنیا داشته باشیم این دنیا دهکده کوچک است امروز همه مرتبط به هم زندگی میکنن بسیار مسائل ما نیاز داریم در تعامل از دنیا بخریم بفروشیم واقعا امارت اسلامی چقدر وقت دیگه نیاز داره که فضای تعامل با دنیا را شکل بده بسم الله الرحمن الرحیم این حقیقت است کسی پنهان کرده نمیتونه که با دنیا تعامل ضرور است هیچ وقت ایتو ادعای رو ما نکردیم که ما او وقت رو میگیم که زورگویی و بدماشی و خواستهای نامشروع دنیا رو قبول نداریم او چیزی که دو اصل ما رو زیر سوال نبره یکی هویت اسلامی ما رو یکی هویت افغانی ما رو این دو تا که زیر پا نشه ما با هر کس میشینیم عملا شما میبینید که هر روز هیئت از امارت اسلامی با او کسی که تا دیروز نمیشتن میشینن گپ میزنن با روس میرن با آمریکا میرن با ترکیه میرن با تمام دنیا ما دو معامله داریم ما خو میگم رای بیرون رفت ایست که ملت ما دیگه گوش به دشمنای ما نگیرن به خاطر خدا بیاین اعتماد بکنین حق حسادت و عقده مندی را که تو تمام خوبی ها را نمیبینی و یک جایی که یک طالب سر یک کسی وار کرد و رو باسته با قوم تشریف کنی یک ظلم است که کردی این فطرت افغانی است که یک ملک که 40 سال جنگ شده باشه 40 سال درگیر باشه و حسادت و عقده زبان و قوم و تنظیم به اوج که هر تنظیم رشد میداد این معلوم بود یک تنظیم مربوط به فلان زبان بود یک تنظیم مربوط به فلان زبان بود اما الان اماراتی روز به روز نفی میکنه حالا من میگم رای بیرون رفت ایست که ما در داخل وطن با وطن خود با مردم خود جربه میره خواست ما سو هر روز ما هیئت روان میکنیم به هر منطقه ما خودیم به چندین ولایت 27 ولایت رفتیم تا مردم را کتش در تفاهم باشیم که حکومت مردمی بسازیم نه یک تالار یک سال اوی که من چرا خیتانا طالب ده حکیمت است اول از تو پرسان میکنم طالب را تو قبلا در نظام چه حیثیت داده بودی خو یا کشته بودیش یا تبعیدش کرده بودی یا در زندان بود این دلک افغانی که در بگرام زندانی شدی کی بود خو به نام عنوان ازی که به نام طالب بندش کرده بودی این یعنی همی قدر مرد با حوصله است که نو درگیری دیرون ما تنظیم جنگی رو دیدیم یک تنظیم در منطقه خود تنظیم دیگر نمیمان حتی یک کس را نمونه داریم که افت کار در جیب میگشتان که اگر گیر میشد یک تنظیم دیگه چیز بیاییم سر اصل موضوع بیرون رفتی هست که ما در داخل کشور خود متحد و متفق باشیم از برادرها خواهش میکنم کوشش کنین به خاطر الله با دید وسیع با چشمای روشن با عینک صاف ببینین مردم را منفی و مثبت را خطا است هیچ چیز نمیگیم که ما میگیم اولیاء الله از آسمان آمده هیچ خطایی نمیشه وقتی که مردم سر پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله اعتراض و انتقاد میکردن سر ما خوب باید بکنن اگر ما در بین خود جور بیاییم دنیا مجبور میشه ما را بشناسه این وقت شاید کفایت نکنه که چرا دنیا به بالله العظیم دنیا مجبور است ممنون. از نگاه سوق الجیشی که ما داریم از معادلی که داریم بابی که داریم و دوم با تعامل با دنیا در تماس هستیم با تمام دنیا میگیم که با ما تعامل مثبت بکنیم با همسایه‌ها میگیم همسایه چارگرد که تعامل مثبت میکنه ما با او حاضر هستیم این کفر اسلامش به خود مربوط است که امریکا کافر است یا مسلمان روس کافر است مسلمان بخش تجارتی داریم وقتی ما وقت تمام است ممنون حضورتان مولوی شاه محمد آگاه مسائل سیاسی آقای میرویس آشفته مسئول دفتر مطبوعاتی حرکت ملی خط سوم و همچنان آقای عبدالرحمن الهی استاد دانشگاه و ممنون حضور شما مهمانان که این برنامه آخر خط را سیمانتون بال کردین وقتتان خوش خدا نگهدار